سلام، من علیرضا کریمی هستم، مهندس شبکه و سیستم. من بیشتر از 10 ساله که تو زمینه‌های مختلف شبکه فعالیت میکنم. دوره‌های مختلف شبکه رو تدریس میکنم، دوره نتورک پلاس، دوره‌های مختلف میکروتیک، دوره‌های سیسکو از جمله CCNA و CCNP، دوره ویب و همچنین دوره مجازی سازی. دوره‌ای که الان باش در خدمتتون هستیم دوره MTCNA هست که مهمترین و ابتدایی ترین دوره میکروتیک به حساب میاد. بعد از گذراندن دوره MTCNA که پیش نیاز همه دوره‌های میکروتیک هست، شما میتونید دوره MTCRE رو بگذرونید. توی دوره MTCRE مباحث مربوط به روتینگ گفته میشه، از جمله پروتکل OSPF. تنها دوره میکروتیکی که 2 تا دوره پیش نیاز اون هستن دوره MTCINE هستش. تو این دوره مباحثی مثل BGP و MPLS گفته میشه. دوره MTCWE دوره وایرلس میکروتیک هست که جزو دوره‌های خیلی محبوبی به حساب میاد. دوره MTCEWE دوره انترپرایز وایرلس هست که تو اون بحث‌های شبیه کپسمن گفته میشه. وقتی شما میخواین اکسس پوینتاتون رو به صورت متمرکز مدیریت کنین با استفاده از یک کنترلر. دوره MTCUME هست که بحث یوزر منیجر میکروتیک هستش و همچنین در مورد رادیوس تو این دوره صحبت میشه. دوره MTCIPv6 که توی این دوره همونطور که از اسمش هم مشخص هستش در مورد IP ورژن 6 و نحوه پیکربندی اون تو روترهای میکروتیک صحبت میشه. دوره MTCSE که دوره سکیوریتی میکروتیک هستش. دوره MTCSWE که مباحث سویچینگ تو اون بیان میشه و در آخر هم دوره MTCTCE که بحث‌هایی مثل منگل و فایروال توی این دوره گفته میشه. البته این ترتیبی که ما اینجا ذکر کردیم به این معنی نیستش که شما این دوره ها رو باید به این ترتیب بگذرونین. همینطور که گفتیم MTCNA پیش نیاز همه هستش و بعدش هر دوره‌ای که نیاز شما باشه و دوست داشته باشین رو میتونین انتخاب کنین و اون رو بگذرونین. ساختار دوره MTCNA که باش در خدمتتون هستیم به این صورت هست که یک سری لکچرها داره که ما مباحث تئوری رو به صورت خیلی خلاصه بیان میکنیم و اکثر بخش‌های اون به صورت هندزان لبس هستش. یعنی شما یه سری آزمایش دارین که این آزمایش‌ها رو میتونین با من انجام بدین. لابراتوارهای مختلفی توی این دوره در نظر گرفته شده تا مباحثی که بیان میشه رو شما بتونین به صورت عملی یاد بگیرین. این دوره پیش نیازهای زیادی نداره. یه درک خیلی ابتدایی شما از TCP/IP داشته باشین کافی هستش. اگر دوره نتورک پلاس رو قبلا گذرونده باشین یه مزیت حساب میشه، اما باز هم نیازی نیست که حتما نتورک پلاس رو خونده باشین. برای انجام دادن آزمایش ها بهتره که شما یه لابراتوار رو ستاپ کنین. میتونین از تجهیزات فیزیکی استفاده کنین که توصیه ما هم همین هستش. البته اگه تجهیزات فیزیکی رو ندارین میتونین از مجازی سازی استفاده کنین. فقط بدیه مجازی سازی اینجا این هست که شما اون آزمایش هایی که در مورد وایرلس هست رو دیگه نمیتونین انجام بدین. پس ما توصیه میکنیم که ارزونترین روتر میکروتیک که کارت شبکه وایرلس هم داره رو خریداری کنین تا بتونین آزمایش‌ها رو به صورت کامل انجام بدین. این دوره از 9 تا ماژول تشکیل شده. توی ماژول اول که بحث‌های ابتدایی میکروتیک ما میگیم یه مقدار در مورد تاریخچه میکروتیک صحبت میکنیم. میگیم چطوری میتونین برای اولین بار به روتر میکروتیکتون دسترسی پیدا کنین. در مورد CLI روتر میکروتیک یا همون کامند لاین صحبت میکنیم. میگیم چجوری میتونین روتر میکروتیکتون رو آپدیت کنین، چجوری میتونین از کانفیگوریشن اون بکاپ بگیرین و یا کانفیگ اون رو ریست کنین و همچنین در مورد لایسنس های مختلف روتر میکروتیک صحبت میکنیم. توی ماژول دوم که DHCP هستش ما در مورد DHCP سرور و کلاینت و نحوه پیکربندی اونها صحبت میکنیم. در مورد DNS و نحوه پیکربندی اون صحبت میکنیم. همچنین در مورد پروتکل ARP صحبت میکنیم و اینکه چطوری میتونیم از ARP و DHCP برای بالا بردن امنیت شبکمون استفاده کنیم. توی ماژول سمون که ماژول بریجینگ هستش ما میایم در مورد دیوایس های مختلف مثل هاب، بریج و سویچ صحبت میکنیم. همچنین در مورد بریج کردن اینترفیس های وایرلس با اترنت ها صحبت میکنیم. توی ماژول 4مون که ماژول روتینگ هست ما در مورد استاتیک روتینگ، دیفالت گیتوی و یک سری قوانین خیلی مهم روتینگ صحبت میکنیم. توی ماژول 5مون یا ماژول وایرلس در مورد استانداردهای WLAN یا همون خانواده 802.11 صحبت میکنیم و یه شبکه وایرلس خیلی ساده رو با هم دیگه ستاپ میکنیم. در مورد ویژگی‌هایی مثل اکسس لیست و کانکت لیست هم صحبت میکنیم. ماژول 6مون ماژول فایروال هستش. در مورد اصول فایروال صحبت میکنیم، چین های مختلف فایروال رو بررسی میکنیم و همچنین در مورد نتورک ادرس ترنسلیشن و یا نت صحبت میکنیم.
هم در مورد سورس نت و هم در مورد دستینیشن نت صحبت میکنیم و هر دو اینها رو توی روتر میکروتیک با همدیگه پیکربندی میکنیم. ماژول 7 مون ماژول کوالیتی آف سرویس هست. در مورد سیمپل کیو و پی سی کیو صحبت میکنیم و میگیم چجوری با استفاده از این مکانیزم ها میتونیم پهنای باند یوزرها رو کنترلشون کنیم. ماژول 8 مون ماژول تانل هست. تانل های مختلف مثل پی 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 او ای، پی پی تی پی و اس اس تی پی رو با هم دیگه کانفیگ میکنیم، هم سمت سرورش و هم سمت کلاینت اونو. توی ماژول 9 ما میایم در مورد ابزارهای مختلف صحبت میکنیم، اینکه چجوری میتونیم از روی روتر میکروتیکمون ایمیل ارسال کنیم، از این ایمیل برای گرفتن بکاپ استفاده کنیم. ابزارهای خطایابی مثل پینگ و تریس روت رو میگیم. در مورد تلنت و SSH صحبت میکنیم. از نت واچ استفاده میکنیم برای اینکه تغییراتی که تو شبکه ما اتفاق میفته رو به ما اطلاع بده. در مورد نرم افزار مانیتورینگ دود صحبت میکنیم و همچنین در مورد پروتکل SNMP و نحوه پیکربندی اون روی روتر میکروتیک. خیلی ممنونم که وقت گذاشتین و این ویدیو رو تماشا کردید.